سرخط خبرها، موضع جدید مکرون در قبال ایران. سفیر روسیه در آمریکا خطر وقوع برخورد میان دو کشور را بزرگ ارزیابی کرد. پیام توییتری ایران با آمریکا درباره توافق هسته‌ای. هشدارهای عباس عبدی درباره فیلترینگ در ایران، طبقات پایین هر روز خشمگین‌تر می‌شوند. و القاعده ویدیوی تازه‌ای از الزواهری منتشر کرد. مشروع اخبار. موضع جدید مکرون در قبال ایران. رئیس جمهور فرانسه مدعی شد که مشکلات برخی کشورهای خاورمیانه میتواند با رایزنی در خصوص ایران حل و فصل شود. به گزارش ایسنا به نقل از شبکه LBCI، امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه روز جمعه مدعی شد که مشکلات سوریه و لبنان تنها میتوانند از طریق گفتگو در جهت کاهش نفوذ منطقه‌ای ایران حل و فصل شود. و در ادامه اعلام کرد که ابتکاراتی طی هفته‌های آتی در رابطه با لبنان اتخاذ خواهد کرد. سفیر روسیه در آمریکا خطر وقوع برخورد میان دو کشور را بزرگ ارزیابی کرد. آناتولی آنتونوف، سفیر روسیه در واشنگتن، خطر وقوع درگیری میان کشورش و آمریکا را بزرگ ارزیابی کرد. به گزارش خبرگزاری تاس، آنتونوف روز جمعه دوم دی ضمن هشدار درباره خطر وقوع درگیری میان روسیه و آمریکا، پیشبینی زمان از سرگیری مذاکرات پیرامون گفتگوهای راهبردی میان طرفین را دشوار دانسته و با اظهار اینکه گفتگوها با آمریکا در مورد تبادل زندانیان مؤثر بوده، ابراز امیدواری کرد که این گفتگوها ادامه یابد. از سوی دیمیتری پسکوف، سخنگوی کرملین، نیز تاکید کرد که هیچ تماسی با ایالات متحده در مورد دیدار میان پوتین و جو بایدن، رؤسای جمهوری دو کشور، وجود ندارد. پیام توییتری ایران با آمریکا درباره توافق هسته‌ای. به گزارش پایگاه خبری تحلیلی اندیشه معاصر، حسین امیر عبداللهیان، وزیر امور خارجه می در اردن و در حاشیه نشست بغداد دو با جوزف بورل، مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا، دیدار و گفتگو کرد. دیشب جمعه دوم دی ماه در توییتر نوشت: در دیدار با آقای بورل در مورد برداشتن گام‌های نهایی توافق موافق بودیم. همشهری نوشت: رئیس دستگاه دیپلماسی اضافه کرد: بر راه حل سیاسی در اوکراین تاکید کردم. نه فجایع گوانتانامو و ابو غریب و نه جنایت علیه زنان و کودکان یمن و افغانستان با آمریکا اجازه موعظه دیگران را نمی‌دهد. هشدارهای عباس عبدی درباره فیلترینگ در ایران، طبقات پایین هر روز خشمگین‌تر می‌شوند. عباس عبدی نوشت: فیلتر شدن و یا کاهش سرعت اینترنت می‌تواند عوارض جدی در همه حوزه‌ها داشته باشد. برای مثال، رفتن یا به تعبیر تندتری فرار یک بازیکن خارجی از تیم پرسپولیس می‌تواند آغاز یک فرایند جدید باشد. سیاست‌های جاری در 16 ماه گذشته درباره اینترنت از نمونه‌های محکوم به شکست است. تردیدی نیست که ساختار رسمی از اثرات اینترنت عصبانی است و باز هم تردیدی نیست که دروغ و خلاف واقعیت در این فضا وجود دارد و از این دروغ‌ها هم عصبانی هستند و در نتیجه می‌خواهند کاری علیه این فضا کنند. ولی به نظر می‌رسد که علت مخالفت با این فضا انتشار اخبار دروغان نیست، زیرا اگر انتشار حقیقت و نظرات افراد در فضای رسانه‌ای واقعی از جمله صدا و سیما و مطبوعات امکان پذیر بود، طبعاً کسی هم دنبال فضای مجازی برای کسب حقیقت نمی‌رفت. بنابراین مسئله اصلی مخالفت با فضایی است که انحصار آن از دست حکومت خارج شده است، انحصاری که در فضای رسانه‌های داخلی همچنان وجود دارد. تا اینجای کار قابل پیش می نیست که برای حفظ انحصار رسانه‌ای خود می‌کوشند که فضای مجازی و اینترنت را هم به انحصار خود درآورند. و القاعده ویدیویی تازه‌ای از الزواهری منتشر کرد. القاعده ویدیویی را منتشر کرد که مدعی است توسط ایمیل الزواهری، رهبری که گفته شده مرده، ضبط شده است. به گزارش ایسنا به نقل از رویترز، القاعده یک ویدیوی 35 دقیقه‌ای منتشر کرد که توسط رهبر آن ایمن الزواهری روایت شده. این در حالی است که آمریکا مدعی است الزواهری در اوت 2022 در حمله هوایی آمریکا در افغانستان کشته شده است. این نوار بدون تاریخ است. القاعده جانشینی برای الزواهری معرفی نکرده است، اما سیف العدل، افسر مرموز سابق نیروهای ویژه مصری که از اعضای بلندپایی القاعده است، از نظر کارشناسان به عنوان مدعی اصلی رهبری القاعده شناخته می شود.